مثل روزهای گذشته همکارم مهشید دادبه اینجا همراه من شده. مهشید، چه خبرهایی واکنش داشته در شبکه‌های اجتماعی؟ به دو تا موضوع پرداختم، یکی حضور علی دایی در جشنواره جزیره فوتبالی کیش و بسته شدن باشگاه یورانمال. بریم سراغ واکنشا. علی دایی، پیشکسوت فوتبال ایران، اخیراً در جشنواره جزیره فوتبالی کیش شرکت کرد و برخوردش با حمید سجادی وزیر ورزش و اشارش به اسم خلیج فارس واکنش بسیاری از کاربران شبکه‌های اجتماعی رو برانگیخت. نگاهی کردم به برخی از این واکنشا، اما قبل از اون ویدیوی دایی در این جشنواره رو ببینیم. من اینجا اومدم، اینجا بایستدم، فقط بگم اینجا خلیج فارس. این کاربر در حساب توییترش به نقد از علی دایی نوشته وزیر ورزش قبل از اینکه وزیر بشه قهرمان ورزشی بوده و منش پهلوانی رو آموخته. بی احترامی به بزرگتر نه از منظر پست و مقام، بلکه از نظر سن و کسوت پشت پا زدن به فرهنگ و ادب شخصیه. اما صاحب این صفحه اینستاگرام زیر ویدیویی که در صفحه اینستاگرام ورزشی ایران اینترنشنال از علی دایی منتشر شده نوشته علی دایی خوب میدونه با هر کسی چطور برخورد کنه و لیاقت وزیر ورزش هم همین بود. اما این کاربر هم زیر همون ویدیو نوشته درود بر تو بزرگ مرد، لیاقت اینجور افراد در همین حدیه که خودت تشخیص دادی. قاسم هم زیر همون ویدیو نوشته تو اون لحظه نماینده 80 میلیون ایرانی بود، کار خوبی کرد. داوود هم گفته علی دایی دیگه چیز تازه ای نیست، اون باج نمیده. نویسنده این توییت هم علی دایی که درباره خلیج فارس صحبت کرده رو ویدیوشو منتشر کرده و گفته بی علت نیست که لقب شهریار ایران زمین داره، بی علت نیست که در دل ملت ایران فارغ از هر رنگ و زبان جا داره. در این توییت هم از هشتگ علی دایی و خلیج فارس استفاده شده و گفته شنیدن بعضی از حرفا شیرینه اما از زبون بعضیا شیرین‌تر. اما علی دایی در خصوص واکنش‌ها به رفتارش با وزیر ورزش در گفتگو با ایسنا گفت اصلا چنین موضوعی نبوده، من در هواپیما و پیش از این مراسم ایشون رو دیدم و کلی با هم سلام و علیک کردیم، در پرواز کیش صندلی وزیر نزدیک صندلی من بود. متاسفانه برخی با مطرح کردن این حرفا حدیثا میخوان موضوع رو لوس کنن. از حواشی جشنواره جزیره فوتبالی کیش بگذریم و بریم سراغ ویدیویی که اخیراً از باشگاه ایرانمال در تهران از زنان و مردانی که با هم ورزش می‌کردن منتشر شد و سر و صدای زیادی به پا کرد و باعث بسته شدن این باشگاه شد. بریم سراغ واکنش ها. اگر همکاران هم نشون بدن، این کاربر در حساب توییترش با اشاره به فساد مالی پشت پرده در خصوص ساخت ایران مال نوشته این همه سال کسی صداش در نیامد که چرا چنین فساد سیستماتیکی در کشور وجود داره، تا اینکه خانوما و آقایون به صورت مختلف ورزش کردن، این هم یک نشانه دیگه از حماقت سیستماتیک. نویسنده این توییت هم نوشته با پول ملت چه بریز و بپاشی کردن، هر بار جنبه های عمیق تری از فاجعه برام روشن میشه. در این توییت هم به فساد مالی ایران مال اشاره شده، پروژه ایران مال یه پروژه مملو از فساد، از تخلف پروانه و اضافه ساخت بگیر تا پولشویی، اما تا حالا رگ هیچ کس نجنبیده بود، تا اینکه توی سالن بیلیارد و بولینگ زن و مرد با حجاب اسلامی کنار هم ورزش کردن، زود آلارم فساد به صدا در اومد. صاحب این توییت هم نوشته طنز روزگار اینه که به ایران ما که با خلق پول بانک آینده و دزدی از جیب 85 میلیون ایرانی ساخته شده اعتراضی نمیشه، ولی نسبت به رقص مختلف توی همون مکان شدیدترین اعتراض ها رو نشون میدن. در ادامه این واکنش ها ایران مال بیانیه منتشر کرده و توش نوشته این ویدیو متعلق به یک ماه پیشه که عدم پایبندی مجری خصوصی طرح به حساسیت های مدیریت فرهنگی مجموعه باعث برخورد و اخراج مدیر مربوطه شد. اما اینکه چطور با گذشت چند هفته و همزمان با هفته عفاف و حجاب که جای جای مجموعه ایران مال شاهد برپایی مراسم های فرهنگی در جهت تکریم شعائر دینی، چنین ویدیویی منتشر میشه تا مجموعه تلاش‌ها و پایبندی به هنجارهای دینی و عرفی رو زیر سوال ببره قابل تعامله.